مایه اصل و نسب در گردش دوران زر است. هر کسی صاحب زر است او از همه بالاتر است. دود اگر بالا نشیند قصر شان و شعله نیست. جای چشم ابرو نگیرد چون که او بالاتر است. ناکسی گر از کسی بالا نشیند عیب نیست. ناکسی گر از کسی بالا نشیند عیب نیست. روی دریا خس نشیند قعر دریا گوهر است. کاکل از بالا نشینی رتبه پیدا نکرد. زلف از افتادگی همسان مشک و عنبر است. شست و شاهد هر دو دعوای بزرگی می کنند. پس چرا انگشت کوچک لایق انگشتر است؟ آهن و پولاد از یک کوره می آیم برون. آن یک شمشیر گردد دیگر نعل خر است. صاحبا عیب خودت گو نه عیب دیگران. هر که عیب خود بگوید از همه بالاتر است.